اما از اندیشه سیاد خواهم، دل ز اندیشه آزاد خواهم. اما از فتنه صیاد خواهم، دل زنده زاد خواهم. رفیقش گفت ای یار خردمند، اگر خواهی حیات اندر خطر زی، دمادم خویشتن را برف سازن، ز تیغ پاک گوهر تیز ترزی، خطر تاب و توارا امتحان است، عیار ممکنات جسم و جان است.